فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. تقاس دوری تو بگو من باید برم از کی بگیرم، عاشقی تاوان داره میگم، حسن بذار برات بمیرم. یه روزم بخت با بنده یار میشه، زمستونم میره و بهار میشه. پناه مظلوم العجل، پناه مظلوم العجل، پناه